یک تعداد زیاد از مردم هم دوست ندارن که وزنشان در ماه مبارک رمضان کاهش پیدا بکنه و یک تعداد مردم هم که اضافه وزن هستند دوست دارن که وزن خود را در ماه رمضان از دست بدن. ای که با کدام برنامه های غذایی و به صورت منظم بتونن رژیم غذایی مناسب داشته باشند پیش برن و روزهای ماه مبارک رمضان را سپری بکنن، این موارد را میخوایم صحبت بکنیم با دکتر صاحب محترم محمد رفیع نذیر، متخصص امراض داخله، که همین لحظه روی خط اسکایپ با ما هستند. دکتر صاحب سلام، صبحتان بخیر. سلام رستم عزیز، صبح شما بخیر، صبح همکارای گرامیتون بخیر و همچنان صبح تمام بیننده عزیزی که بیننده از برنامه ما هستند بخیر. بسیار تشکر، سلامت باشین. ما هم خوشحال هستیم از حضور شما در برنامه. ابتدا دکتر صاحب در مورد اهمیت رژیم غذایی سالم در ماه مبارک رمضان بر ما معلومات بدین. رژیم غذایی سالم رستم جان نه تنها که در ماه مبارک رمضان ولی همیشه باید در نظر باشد، به خاطر از اینکه غذا یعنی مهمترین بحث زندگی و تمام موضوع از نظر لذت گرفته تا ببینید ما وقتی که بیشترین لذت وقت میبریم که ما غذا میخوریم، از اون نظر گرفته تا اینکه ما صحتمند باشیم، غذاهای منظم باشه، غذای ما بالانس باشه، یعنی که همه چیز در بر داشته باشه، نه تنها از یک بخش از غذایی باشه، اینا باید در نظر گرفته شوه و پاک و نظیف و صحی باشه و باسی و درمانده نباشه. غذای سالم مینمی خصوصیات بسیار زیاد عمده خود باید همیشه داشته باشه در تمام اوقات به شمول ماه مبارک رمضان. بسیار خوب دکتر صاحب، حالا میشه در مورد ازی بگوین که چرا یک تعداد از افراد در ماه مبارک رمضان با وجود ازی که بیشتر غذا دریافت میکنن میخواین که وزن بیشتر بگیرن و وزنشان را از دست نتن، بازم به کاهش وزن دچار میشن و یک تعداد از مردم هم به افزایش وزن؟ خب مشکل در گرفت غذا زیاد نیست در این مورد که وزن طبیعی است که همگی یک تغییرات وزن پیدا میکنه، به خاطر که چند تغییر عمده در رمضان رخ میده. یکی که اوقات غذایی کم میشه، یعنی که ما به جای 3 وعده غذایی ما 2 وعده غذایی میگیریم و در ضمن از او خود امی سلیپ دیساردر یا امی بی‌نظمی های خواب که در ماه مبارک رمضان پیدا میشه، این 100% باعث تغییرات در وزن، در مود انسان و همچنان در وزن انسان میشه که دلیل اساسی نمی دو مسئله عمده است که گبرخ میتر. و موضوع دیگر بسیار مهمی است که ما یک تناسب بین گرفتن انرژی یا گرفتن غذای مطابق ضرورت بدن و فعالیت فیزیکی خود قبل از قبل فکر کرده نمیدانیم. یعنی مثلا ما سحری چی خوردیم ولی امروز چی کار میکنم، مثلا یا ایست که کاملا کارم کم است لوری کاری ما و یا ایست که لوری کاری ما زیاد است، یعنی از اون مقدار انرژی که در سحری گرفتیم از اون که کم زیادتر میشه که مصرف شود طول روز، این باعث میشه که یک بالانس گرفت انرژی و مصرف انرژی بین هم تفاوت پیدا بکنن. بسیار خوب دکتر صاحب، و یک تعداد از مردم هم افرادی که به ویژه اضافه وزن دارن، اونا تلاش میکنن که رژیم های سخت غذایی را هم در ماه مبارک رمضان داشته باشن. آیا داشتن رژیم های سخت غذایی در ماه رمضان هم میتونه راه حل درست برای کاهش وزن باشه؟ فوق العاده رمضان بسیار یک چانس خوب برای کسایی است که میخواد وزن ببازه، یک چانس بسیار عالی است. اگر کسی همون طریقه های درست در نظر بگیره که ما بازخواد یک چند موضوع را بر شما گفتم، موضوعات مهم در نظر داشته باشد در قسمت افطار و سحری و امثال ازی، این باعث میشه که وزن بسیار زیاد کم شوه و از کسی که وزن میگیره خود چانسش یک ذره کمتر است با مبارک رمضان، ولی کسی که میخواد وزن ببازه باور کنیم که بسیار چانس بالا و امکانات بالا داره. بسیار خوب دکتر صاحب، حالا میشه در مورد امو طریقه ها و شیوه های کاهش وزن در ماه رمضان بر ما معلومات بدین که چگونه تغییرات را در عادات و در رژیم غذایی خود ایجاد بکنیم؟ خب رستم جان ببینید، ما میخوایم که چند مورد بگویم که اگر کسی میخواد وزن بگیره برعکس از این کارا را بکنه و اگر کسی میخواد که وزن ببازه مستقیما نمی کارا را بکنه. یعنی که در اینمی چند دکتری که یادآوری میکنم هر دو گفت حل میشه. مثلا موضوع اولین موضوع هایدریشن یا گرفتن مایات کافی است. ببینید کسی که میخواد وزن ببازه
باید همیشه افطار خود با یک الا دو گلاس آب بکنه، به خاطر از اینکه در این موقع بدن ما شما بسیار زیاد ضرورت به انرژی داره و این آب که دفعتا ما شما میگیریم این باعث میشه که چون آب خو انرژی نداره این باعث میشه که یک مقدار خون رقیق شوه و شحمیاتی که در دوران است و قندی که در دوران است و قندهای ذخیره شده که در عضلات است سریعا اینا پروسس در پروسس احتراق برسن و کوشش شوه که سریعا به طرف غذا رفته نشه و کسی که میخواه وزن ببازه اول افطار خود با آب بگیره، نماز خود بخونه، بعد از نماز باز سر غذا توجه بکنه. ولی کسی که میخواه که وزن بگیره او بهتر است که با آب افطار نکنه، بهتر است که با یکی از نوشابه هایی که در ترکیب خود قند داشته باشه یا شیرینی داشته باشه از او استفاده بکنه در افطار خود. این باعث میشه که یک مقدار انرژی آن داخل بدن شوه، امی انرژی تا وقتی که اینا نماز خود میخوانن این امی انرژی باعث شوه که ایره از دیگر انرژی های ذخیره شدهش مصرف نشه و امی خودش انرژی آنن مورد ضرورت قرار بگیره. دوم مسئله ای که ما باید بعد از افطار سریعا به طرف غذا نریم اگر می خواهیم که وزن ببازیم، به این خاطر که ما اگر آنن طرف غذا میریم ما برای بدن هیچ موقعی نمیتیم که او از انرژی های ذخیره شده خود مصرف کنه و کوشش شوه که یک کمک وقفه بین افطاری که ما با آب گرفتیم و غذای خود که شروع میکنیم در او گرفته شوه. موضوع دیگه ای که در افطار هیچ وقت از غذاهای سرخ شده استفاده نشه. اشخاصی که میخواین وزن ببازن معمولا از غذاهای استفاده بکنن که شامل ترکاری باب باشه، شامل میوه‌جات باشه و یا غذا حداقل غذاهایی باشه که سرخ نشده باشه، چرا که غذاهای سرخ شده یک مورد است که اینا بسیار زیاد کالوری زیاد از یک بخش یا یک فاکتور غذایی دارن، زیادتر نشایسته ای میپوشن. اینا کمک میکنن که یک مقدار انرژی و یا قند بسیار زیاد داخل بدن ما شما بکنه و ما را مکمل مصرف کرده نتانیم و او ذخیره شوه. و اگر وقت میخواهیم که ما وزن ببازیم جدا باید از غذاهای سرخ شده که هر چیزی که هست، یعنی در خانه مثلا خانم ما غذا تیار میکنن متوجه از این مسئله باشن که یعنی غذای سرخ شده آماده نکنن، غذاهایی که زیادتر محتوای نشایستهش نظر به دیگه گپا بالا باشه از دور گپا استفاده نشه و کوشش شوه که مقدار غذایی که بعد از افطار یک شخصی که میخواد وزن ببازه گرفته شوه این باید مقدار غذا بسیار کم باشه، غذای زیاد باید نگیریم، یعنی قبل از اینکه ما سیر بکنیم باید گرفتن غذا را توقف بدیم و کوشش بکنیم که اون موضوع هایدریشن یا ایسته که ما در از افطار تا سحر باید حداقل 2 لیتر آب بگیریم که متوجه باشیم که شربت، جوس، کافی شامل از این آب نمیشه، باید آب خالص یعنی آب پاک و خالص ما باید حداقل 2 لیتر که مجموعاً 8 گلاس میشه ایره در وقفه های متفاوت یا ایسته که یک ساعت بعد یک گلاس آب گرفته شود تا سحری این بسیار زیاد کمک کننده است که و غذا را به مقدار گرفته شود که قبل از اینکه سیر میکنن. ولی کسی که میخواد وزن بگیره یک مقدار غذای کافی باید بگیره، یک مقدار زیاد غذا بگیره، نه به اون اندازه که معده خود اوورفل یا اضافه تر از اندازه پر بکنه، یک اندازه مناسب بگیره. موضوع دیگه که بسیار زیاد مهم است ما باید در بعد از وقت افطار خود یک اکسرسایز در نظر داشته باشیم که حداقل 30 دقیقه را در بر بگیره، که کسی که در خانه مثلا ترابیه میکنه خود از یک اکسرسایز بسیار زیاد خوب است، یعنی میشه که اونمور در نظر بگیره. ولی اگر که میخواین اضافه تر از ترابیه هم سپورت بکنن بعضی از اتمان های آزاده که مثلا میتونن از انترنت و ایگپا پیدا بکنن یا اپلیکیشن هایش انسال بکنن میتونن که برای نیم ساعت دیگه اضافه تر بعض اکسرسایز های بسیار زیاد منظم بکنن که باعث احتراق شحمیات در بعض جای های ذخیره شده هسته. ولی باید خودتون نشان بسازم که کسی که میخواه وزن بگیره اینمی اکسرسایز باید مس بکنه و کوشش بکنه که نسبتا استراحت زیادتر بکنه. موضوع دیگه موضوع سحری است. ببینین سحری برای کسایی که وزن میخواه ببازه بسیار زیاد مهم است.
چرا؟ باید یک سحری مکلف بگیرن، سحری بگیرن که در طول روز اینا را انرژی کافی بده و بسیار زیاد گرسنه نشن، چرا که گرسنگی زیاد باعث میشه که بعد از افطار سریعا به خوردن شروع شوه و انرژی بسیار زیاد در وجود آدم ذخیره شوه. سحری باید یک سحری مکلف باشه. مواد سرخ شده را پیشنهاد نمی کنم در هیچ صورت. بهتر و بهتر لبنیات است، امو آب کافی است، یک مقدار میوه‌جاتی که محتوای آب باشن که آب بدنشان نسبتا ذخیره بکنه و همچنان استرکاری بابی که میتونه یک مقدار آب ذخیره بکنه. مغزیات بسیار زیاد مهم است، این بسیار انرژی آرام آرام تولید کرده میره و دیر باقی میمانه در حال حاضمه. با او دلیل اتر یک غذای در سحری گرفته شوه که امی برنامه مصرف انرژی تمام روز تامین بکنه و ضرورت نشه که باز دفعتا ما در افطار یک غذای بسیار زیاد مکلف و از اندازه بد نخود که در زیادتر نوشجان بکنیم و کلش ذخیره شوه و برعکس باعث شوه که ما وزن بگیریم. اما کسایی که میخواه وزنم بگیرن مشکل نیست، اینا هم سحری بسیار مکلف بگیرن و هم افطاری مکلف بگیرن و در ضمن کوشش بکنن که کسی که میخواه وزن بگیره تقسیم شده تا سحری را میتونن که حتی 4 وعده غذایی بگیرن. مهم نیست که اینا بسیار خوب دکتر صاحب، بسیار موارد مهم را شما بیان کردین، ولی یک مورد دیگر که میخواستم پرسان بکنم در مورد افرادی که هم اضافه وزنی دارن و هم اسید معده‌شان زیاد هست و گاه اوقات اونا را زیاد آزار میده، این افراد چگونه رژیم غذایی داشته باشند؟ ببینیم کسایی که اسید معده زیاد دارن، اگر که لاغر هستن یا چاق هستن، من 9 مورد برشون یادآوری میکنم. 9 مورد او عبارت است غذای تند و تیز است که تند و تیز نگیرن، یعنی مثلا اگر چتنی، سرکه است، مرچ سبز است یا مرچ خشک است، هر چیزی که است اینو باید کاملا از رژیم غذایی خود دور کنند. دوم، غذاهای سرخ شده را کاملا قطع بکنند. زیاد توجه بالای شیرنی باب نکنند، مثل کیک و کلچه و این مسائل هم بعض مردم تا علاقه دارن که بگیرن یا جلبی بگیرن همسال از ایره، باید نه در افطاری و نه در سحری. در هر دو مورد شیرنی باب باید استفاده نشه. غذا باید از بازار آورده نشه. آل فضل خدا از برکت کرونا هم میگم توقف کرده، همین غذای بازاری خوردنش برمیده مضر است، چون او مساله و بعضی گفا به خاطر طعم غذا اضافه میشه و او برمیده مضر میشه. اینا باید پیاز خام نگیرن در ترکاری که نوشجان میکنن، بانجان رومی خام نگیرن، زیادتر توجه خود از سر کرم و کاهو بگیرن در بخش سبزیجات و بادرنگ، این بسیار زیاد بر اسید معده مؤثر است. آب خام قطعا باید بند شود. آب خام یگانه عامله که بیشتر باعث انتشار اچ پایلوری بین انسان ها در روی کره زمین شده آب خام بوده. از نوشابه های گازدار جدن جلوگیری بکنند. اینمی موارد است که باعث میشه اسید معده در طول روز هم زیاد شود و همچنان بعد از افطار هم زیاد شود و همچنان باید توجه بکنن دواهایی که اینا مثلا کسایی است که دوا میگیرن و بعض دواها است که باعث تکلیف های معده میشه، بعض دواهای فشار هم است، بعض دوای ضد میکروبی است، بعض دواهای درد است که میدونه باعث اسید معده میشه. کوشش بکنن که اینی دواهای خود در وسط غذا بگیرن و اگر که دوای معده دارن که باید بخورن، دوای معده باید 2 ساعت بعد از افطار و نیم ساعت قبل از پسشوی یا مسحری گرفته شود. بسیار عالی دکتر صاحب، یک جهان تشکر میکنم از اینکه توصیه های بسیار عالیتان را با ما و بیننده های عزیز شریک ساختین در مورد از اینکه چگونه میتونیم وزن اضافی خود را از دست بدیم و افرادی که لاغر هستند چگونه میتونن که وزن خود را حفظ بکنن. اگر پیام گفتنی داشته باشین بفرمایید. پیام ما برای هموطنان می است که زیادتر و زیادتر توجه بالای صحت غذای خود بکنن. صحت غذا نه تنها به این معنی است که غذایشان باید پاک و تازه باشه و در خانه و منظم تیار شده باشه، صحت غذا به این معنی است که امو فاکتورهای مختلف غذایی در نظر گرفته شده، مثلا از محصولات حیوانی، محصولات نباتی، لبنیات، سبزیجات، میوه‌جات همه شامل از این باشه و در ذهن باید داشته باشن که آب یک جزء بسیار زیاد عمده امو بخش گرفته بعد از افطار تا سحری است که همیشه در ذهن داشته باشد و همیشه امیدوار هستم که صحتمند و سر حال شما همچنان و هموطنان عزیز باشید. یک دنیا تشکر میکنم دکتر صاحب عزیز از اینکه در برنامه با ما بودین. وقت و لحظات خوب و خوش برتان میخوایم. تشکر از شما همچنان. سپاسگزار هستم از اینکه بیننده برنامه های ما هستید. اگر می خواهید برنامه قبلی ما را ببینید اینجا را کلیک نمایید. اگر می خواهید برنامه بعدی ما را ببینید اینجا را کلیک نمایید و اگر می خواهید به چینل یوتیوب تلویزیون جهانی آریانا بپیوندید پس اینجا را کلیک نمایید.